آقچاشهیر ما چنین جایی خوابیدیم، یک کلبه چوبی خیلی دلنشین. خب داریم خداحافظی میکنیم. برق رو خاموش کنم. بریم صبحونه بخوریم که بتونیم مسیر افلر قسمت 25 رو شروع کنیم. صبحونه‌ای که ما تو رستوران دیرمن خوردیم بی‌رقیب بهترین صبحونه‌ای بود که تو مسیر افلر خوردیم. شماره مهمت بیرم گذاشتم، البته از سایت افلر برداشتم. فضایی که میبینید فضای رستوران هست که خیلی دلنشینه و صبحونه‌ای که برای ما حاضر کرده بودن. مهمون نوازیشون فوق‌العاده بود. حتی برای تو راه ما هم تخم‌مرغ گذاشتن، تخم‌مرغ آبپز و هیچ کم و کسری نداشت. 3 tane yolumuz için aracı alacağız sizden. Sadece bu. Teşekkür ederim. Tamam, o zaman ortaya bir tereyağlı yumurta yapacağım. Ama sağ olun. Teşekkür ederim. Soracaktım zaten ben yerinde bir şey istiyorum. Sağ olun. Teşekkür ederim. Bunun Çünkü dışında başka bir şey istiyor muyuz? hayır bir ekmek alacağım. Ekmek bular mı var ya? Onlar var. Ekmek bir küçük. Eşim ekmek yemez. Tamam. Evet. O yüzden. Yerden varsa bakayım. در قسمت 25 مسیر افلر با طی 17 کیلومتر مسافت و 770 متر افزایش ارتفاع از روستای آقچاشهیر میرسیم به روستای کوچوککلعه. در سایت افلر سختی مسیر خیلی سخت عنوان شده، ولیکن در مقایسه با قسمت 24 برای ما در سطح متوسط بود. ما از رستوران دیرمن داریم راه میافتیم. آقا محمد یه صبحونه‌ای به ما داد که اگه زانوی حسن یاری کنه فکر کنم تا کوچوککلعه بدویم. یعنی یکی از بهترین صبحونه‌هایی بود که من توی ترکیه خوردم. بسیار محبت کرد به ما. فعلا مسیر از توی درختای زیتون میگذره. ما فکر کنم ساعت 9:30 را افتادیم. درختای زیتون رو هرس کردن، یعنی میوه هاشو که چیندن، زیتون ها رو دارن آماده میکنن باغ‌ها رو برای 1 سال دیگه. این درخت زیتون رو هنوز نچیندن. نمیدونم این شاخه‌شو نچیندن، یادشون رفته. چون مثلا میوه های دیگه اصولا سیستم اینجوریه که یه شاخه رو میذارن بمونه همینطور واسه مسافر، واسه کسی که رد میشه. اما خب زیتون که نمیشه اینجوری خورد. چرا این شاخه یادشون رفته احتمال.
ساعت 10:15 هست. چقدر زیباست. از این بالا باغ‌های زیتون چقدر مرتب دیده میشه. حالا اون درختای دیگه که هست اصلا گردو هست اون وسط. مسیرمون هم همینطور سنگیه اما دیروز بهتره. این جاده میره به الان سنگ فرش شد، میره به جاده آسفالت میخوره. احتمالاً از اون دره رو ادامه میده میره بالا. یه تیکر تو جاده اصلی میریم اندازه 5-6 دقیقه، شادم کمتر. احتمالاً از اون دره میداده نه؟ منم همینطور فکر میکنم. انگار که بهاره، انقدر گل در اومده. تا چشم کار میکنه درخت زیتون هست تا قله دقیقاً. چه رو دیدی؟ نه. از اونجا اومدیم، خیلی جالبه. این رستاییه که ما ازش اومدیم. خیلی زیباست اینجا، دقیقا مثل مسیر قائم شهر زیران قائم شهر. یکی منتظرمونه اونجا. سلام دوست. günaydın. هوا امروز سردتر از دیروز. باد خوبی هم در جریان هست و من که عاشق بادم. قدم که لباس گرم آوردیم خوبه یه ذره استفاده بشه. مسیر روز 25 یعنی از آقچاشهیر به کوچوکله. ببینید دارن زیتونان میچینن، زیرش یه پارچه پهن میکنن، اون شاخهای هرس کرده رو میسوزونن و بعدش با تراکتور میبرن حالا جایی که ذخیره میکنن و فرآوری میکنن. به هر حال مسیر روز 25 نشانه داره. مسیرش هم خب تا اینجای کار که مسیر نرمال معمولی بوده، ولی که
اینجا چون باغ‌های زیتون خیلی زیاده، خب خیلی راه ها منشعب میشه به سمت باغ‌های زیتون. بهتر سر اون تقاطع‌ها این علامت باشه. میایید یه ذره جلوتر وقتی مسیر رو میدونیم میبینیم که خب نشانه هست، اما سر تقاطع مهم هست که ما تشخیص بدیم که الان باید راست بریم چپ بریم. با اینکه آفتاب کاملا در اومده اما هوا سرده، من هنوز کلا بافتنیم سرم. چای ایرانی. بله چای ایرانی. همراه منظره بسیار زیبا. این باغو که دیدین خیلی احتیاط کنین، اون زبدر که هست یک راه هم اونجا داره، اونو نرین. ببینید نشانش پشت این درخته، موقعیتش نسبت به اون باغ، یعنی یه دور مانندی بزنین برگردین. حالا اون طرف درخت هم باید نشان میداشت، اما این راهو این نشان واسه کسی زدن که از کوچوک کله داره میاد اینجا. الان از باغ‌های زیتون اومدیم بیرون، در بین درختان کاج هستیم. چقدر این سایه روشن ها زیباست. نشان خیلی باد هست، یک جای نسبتاً حفاظ پیدا کردیم که یه استراحتی بکنیم، چای بخوریم. یک ساعتی تو این جنگل کاج بودیم، الان اومدیم بیرون یه مسیر صخره‌ای. سنگی احتمالا تا اون ارتفاع باید بریم دیگه. ساعت چند الان؟ 1:10. ساعت 1:10 به این کلبه خوشگل رسیدیم. یه باغ اینا انجیرن.
الان داریم از بالا سر بویوک کله رد میشیم. صدای اذانم میاد. چند دقیقه قبل 2 تا اسب دیدیم، اینقدر خوشگل بودن و جالبیش اینه که اصلا از ما نترسیدن، همینطور ما رو نگاه میکردن. یه مدت باید تو این جاده بریم، اونم جاده ای که افقی هست، سلجوق به تیره است. ما کوچو کله که برسیم باید از اون جاده برگردیم تیره که بعدش برگردیم ازمیر. یه خونه های خوشگل اینجاست، دلبر. بعد از اون خونه خوشگل افتادیم تو دل جنگلی که معلومه کمتر کسی ازش رد شده. مثلا شبنمایی که نشستن، سبزه ها بعد از اون خونه خوشگله که الان از بالا میبینیم چند تا خونه هست و بعد از این کاج قد بلندی که داریم میبینیم و اطرافش به نظر زمین خاری هست، نشانه ای ندیدیم اما فکر میکنیم راه از همینه، یعنی همینی که به هر حال یک راه خاکی وجود داره. خب این قسمت ما هیچ اشاره ندیدیم، یعنی جاده کشیدن و خب کلی درخت رو قطع کردن. بعیده که نشانه مونده باشه، یعنی حتما باید نشانه ها تجدید بشه اینجا. یعنی اگه رو سنگ بوده که خب شاخ و برگا پوشوندتش، اگه هم رو تنه ها بوده که خب تنه ها قطع شده. در نتیجه این قسمت مسیر خیلی سخت بود. فعلا داریم توکل به خدا میریم جلو. رو این آبشخوری که آب نداره نشان رو بالاخره دیدیم. فعلا داریم باز از همین جاده ادامه میدیم. حواسمون هم به ترک مسیر هست که ازش فاصله نگیریم. بالاخره رستگار شدیم و نشانه ها پیدا شد. این بویوک کله است که دیده میشه از اینجا. ما باید ادامه بدیم بریم تا برسیم به کوچوک قلعه. بفرمایید نشانه ها هم مشخص شد. بعد از اون منطقه که همه درخت رو زده بودن خیلی سخت بود مسیر رو پیدا کردن. شدم اینجا مزرعه ها منظم و خوشگله.
دنج بالاخره گیر آوردیم که بشینیم نهار بخوریم. رستوران دیرمن که بودیم از آقا محمد خواستیم که برامون تخم مرغ آبپز بذاره. از مهمون نوازی آقا محمد هم هرچی بگیم که کم گفتیم. الان دوستای کوچوکله رو میبینیم. اون مسیری هم که اون سربا میرن از اونجا باید بریم تا جاده اصلی برسیم، اما الان حدود 600 متر باید ارتفاع کم کنیم تا به روستا برسیم. شیب خیلی تندی داره اینجا. بریم تقاطع جاده که رسیدیم، از اینجا که اومدیم اینجا رو باید بریم که میخوره به کوچوکله. از تو این جنگل اومدیم پایین. این قسمت اشاره خیلی خوبه، هم خوب خیلی تنده. حالا مسیر رو باید پیدا کنیم دوباره. کاملا یه جا میره دوباره توی جنگل، اما از کجا میره رو باید پیدا کنیم. آها اونجا اشاره داره، از همینجا داره میره. پس از همینجا میره. آره بیا حسن خیلی احتیاط کن اینجا رو، خوشی بشو. هوا خیلی سرد شده، باد میزنه. ما تو دل جنگلی. و اینکه همه هر دومون قلاری چیزی پوشیدیم اما سرده. البته که خب دسامبره دیگه. فکر کنم این دفعه آخر هست که اومدیم به این جاده میخوریم، دوباره میریم پایین تو جنگل. دفعه دیگه فکر کنم میخوریم دیگه به باغ‌های زیتون کوچوکله. فکر کنم دیگه عبور از جاده نداریم. ساعت 20 دقیقه به 4 هست. ما نزدیک روستا که نه، هنوز نیم ساعت راه داریم، اما راهش خوب و دیگه مشخصه. اینجا نشانه گذاری ها خوبه. گاهن اینجوری لباس هم به عنوان نشانه آویزونه، اما از این رونده های تیغدار داره که هست همه جا این ور اون ور آویزونه. گیر میکنه موهای فرفری من بهش. مسیرش همین جوره. فکر میکنم تا باغ‌های زیتون که برسیم مسیر همینه. از این رونده ها معلوم از همه جا آویزونه. باید مواظب باشیم به پاتون اینا گیر نکنه که صدای ازم داره از کوچو کردن میاد. من چجوری از اونجا رد بشم؟
از اون مسیر که اومدیم جاده رو به سمت چپ بیاین. ما رفتیم سمت راست که اون طرفی نبود. به سمت چپ بیاین تا نشانم رو درخت هست انگار دارم میبینم. چقدر خوشگله کوچوک کله. از بین درختای زیتون میریم به سمت روستا دیگه. امیدوارم این ویدیو فراز و نشیب‌های قسمت 25 رو کامل بهتون نشون داده باشه. ممنون میشم که با لایک و سابسکرایب از من حمایت کنید. رسیدیم به جاده سنگفرش روستا. اگه قسمت 24 مسیر افلر رو ندیدید پیشنهاد میکنم که حتما تماشا کنید، چرا که زیباترین و سخت‌ترین قسمت مسیر هایکینگ افلر بود. رسیدیم دیگه روستای کوچوکله. هورا! از مسجد کوچوکله این گلار چیندم دیگه. داریم الان تا جاده سلجوک تیره میریم پایین که اونجا سوار دلموش یا اتوبوسایی که میرن تیره بشیم و برگردیم خونه. اینجا ختم برنامه رو اعلام بکنیم.